1 دقیقه ثابت میکنم چرا شیعه هستم. هر کسی هم جواب داد سنی میشم. با قرآن هم ثابت کنم، با حدیث ثابت نمیکنم تا بگید حدیث معتبر یا ضعیف. 1 دقیقه حاضرید؟ گفتن باشه. گفتم ببینید سایتو، بسمه تعالی تا پیغمبر بود شیعه و سنی نبود. ولقد کان لکم فی رسول الله الگوی همه خود پیغمبر. بعد از فوت پیغمبر مسلمان ها 2 فرقه شدن. ما فقهمون از اهل بیت گرفتیم، دیگران فقهشون از 4 تا عالم دیگه گرفتن، ابو حنیفه و مالکی و شافعی و حنبلی. من که فقه ما از اهل بیت گرفتم 3 تا آیه دارم. قرآن راجع به اهل بیت میگه یطهرکم، هیچ کنه گفته یطهرکم مال ابو حنیفه یا شافعی یا مالکی یا حنبلی، نه شیعه گفتن سنی. پس من یطهرکم دارم، یعنی معصومن. 2 اهل بیت قرن اول بودن. 4 تا عالم شما ابو حنیفه و شافعی و مالکی قرن دوم هجری از مادر متولد شدن. ما 1 قرن جلوتریم. قرآن میگه والسابقون السابقون. 3 تمام اهل بیت شهید شدن. یکی از آیت الله شما شهید نشد. قرآن میگه فضل الله المجاهدین. 1 دقیقه تموم شد. اگر 1 آیه خوندید به چه دلیل دنبال ابو حنیفه و مالکی رفتید، من سنی میشم. و تو تلویزیون پاکستان هم اعلام میکنم که قرائتی شیعه اومد پاکستان سنی شد. آقا چند صد تا استاد دانشگاه وهابی همچی شدن. ما حرف داریم و استدلال هم داریم.